این سوال میگه که سه تا تکه چوب رو با پیچ به هم وصل کردیم و میگه اگر قطر هر پیچ 14 میلیمتر باشه و فاصله پیچ ها در طول تیر 150 میلیمتر باشه، برای یک نیروی برشی عمودی 10 کیلو نیوتن که به این شکل داره وارد میشه، مقدار تنش برشی توی هر پیچ رو محاسبه کنیم. خب اول از همه بایستی بریم مرکز سطح این مجموعه رو حساب کنیم. خب مرکز سطح رو حساب میکنم، میدونم که رابطه مرکز سطح وای بار میشه سیگما وای آی تقسیم بر سیگما آی. خب مبدأ رو این پایین در نظر میگیرم، وای رو اینجا، و ما یه مستطیل اینجا داریم، یه مستطیل اینجا، و بشه راحت ترش کرد. راحت‌تر این رو یه مستطیل بگیریم، این رو هم یه مستطیل. دو تا مستطیل در نظر میگیریم براش، مستطیل شماره 1 و مستطیل شماره 2. 1 و 2. خب وای بار چی میشه؟ وای بار برابر با مستطیل شماره 1. مساحتش هست 100 ضرب در ارتفاعش هم این فاصله چقدر هست؟ این فاصله هست 150 تا به خاطر اینکه 250 منهای 100 میشه 150. خب 100 ضرب در 150 ضرب در مرکز سطحش هم فاصلش تا پایین میشه 75 به اضافه سطح شماره 2. مساحتش میشه 100 ضرب در جمع اینها میشه 100 200 350 ضرب در 350 ضرب در فاصله مرکز سطحش تا پایین میشه 150 تا، یه نصف 100 تا یعنی 50 تا میشه 200. پس ضرب در 200 تقسیم بر همه مساحت ها 100 ضرب در 150 به اضافه 100 ضرب در 350. خب اگر این مقدار رو حساب بکنید مقدارش میشه 162.5 میلیمتر از پایین. خب شکل رو من تمیز کنم. مقدار مرکز سطح توی 162.5 از پایین هست، 150 تا اینجا داریم، تقریبا یه همچین خطی که این فاصله تا این لبه میشه 12.5. 162.5 منهای 150 میشه 12.5. پس این فاصله تا لبه 12.5 هست. خب بریم مومنت اینرسی رو هم حساب کنیم برای این مقطع. آی برای این مقطع میشه آی مساویه با، خب سطح شماره 1 سطح پایین هست، این سطح می نویسم مومنت اینرسیش میشه 1/12 عرضش که هست 100 ضرب در ارتفاعش هم که هست 150 به توان 3 1/12 بیهاش 3 و نیاز به انتقال هم داره، یعنی ما الان مومنت اینرسی رو این خط حساب کردیم، بایستی رو خط آبی حساب کنم. پس این فاصله رو میخوام تا از انتقال محورهای موازی استفاده کنم. پس به اضافه مساحتش که هست 100 ضرب در 150 به ضرب 100 ضرب در 150 ضرب در، خب فاصله این دو تا محورها هم چقدر هست؟ این فاصله میشه 75 تا نسبت 150 تا و یه 12.5 هم بایستی بهش اضافه بکنیم، میشه 87.5. پس ضرب در 87.5 به توان 2 به اضافه، خب سطح بالایی 1/12 عرضش که هست 350 ارتفاعش هم 350 ارتفاعش هم که 100 هست 1/12 بیهاش 3 به اضافه نیاز به انتقال هم دارد چون مومنت اینرسی رو حول مرکزش حساب کردیم. پس به اضافه مساحتش یعنی 350 ضرب در 100 ضرب در، خب فاصله محورهاشون چقدر هست؟ نصف این فاصله یعنی کل این میشه 50 تا نصف 100 تا و بایستی 12.5 هم ازش کم بکنیم. 50 منهای 12.5 میشه 37.5. پس ضرب در 37.5 به توان 2. خب میتونم کل این عبارت رو ضرب در 10 به توان منهای 12 بکنم برای اینکه تبدیل بشه به
متر به توان 4. مقدارش اگر حساب بکنیم میشه 2-21 ضرب در 10 به توان منهای 4 متر به توان 4. خب این مومان اینرسی این سطح. خب شکل رو تمیز کنم. مومان اینرسی رو هم حساب کردیم. خب بریم سراغ محاسبه Q. اگر که قرار باشه این پیچ از اگر قرار باشه این پیچ از این مقطع ببره، حالا یا از این مقطع ببره یا از این مقطع، فرقی نمیکنه. پس من Q رو برای این سطح بایستی حساب کنم. خب Q رو حساب میکنم. Q میشه A ضرب در Y بار، A ضرب در Y بار. مساحت این میشه 125 ضرب در 100 میلیمتر ضرب در وای بار، فاصله مرکز سطحش تا مرکز سطح کلی جسم، یعنی در از همون 50 منهای 12.5 یعنی 37.5. پس ضرب در 37.5 ضرب در 37.5 ضرب در 10 به توان منهای 9 هم میکنم که تبدیل بشه به متر به توان 3. مقدار Q میشه 4-69 ضرب در 10 به توان منهای 4 با واحد متر به توان 3. خب حالا بریم نیروی برشی رو حساب کنیم. میدونیم که نیروی برشی مقدار Q میشه VQ به I. خب مقدار V نیرو رو توی صورت سوال داشتیم چقدر؟ مقدار نیرو رو داریم 10 کیلونیوتن. خب پس میذارم 10 ضرب در 10 به توان 3. Q رو داریم مقدار 4.69 ضرب در 10 به توان منهای 4 تقسیم بر آی. مومان اینرسی رو هم داریم 2.21 10 به توان منهای 4 و میتونیم مقدار نیروی برشی رو از این رابطه به دست بیاریم. مقدارش میشه 21.2 کیلو نیوتن بر متر. خب فاصله پیچ ها رو از هم گفته 150 میلیمتر هست. پس من اگر بخوام F پیچ رو یا F هر بولتی رو محاسبه کنم، لازمه که نیروی برشی رو ضرب در 10 به توان 3 در فاصله پیچ ها که 150 میلیمتر هست ضرب کنم. اینجوری نیروی برشی که هر پیچ تحمل میکنه به دست بیاد. این مقدار رو اگر حساب بکنیم میشه 31.83 نیوتن مقدار نیرویی هست که به هر پیچ وارد میشه. خب قطر هر پیچ رو هم داشتیم توی صورت سوال 14 میلیمتر. خب میتونیم تنش رو برای هر پیچی حساب کنیم. برای هر پیچی تau برابر با نیرو به سطح مقطعش هست. نیرو رو داریم 31.83. سطح مقطع پیچ هم پی ضرب در شعاعش به توان 2. قطرش 14 بوده پس شعاعش 7 میلیمتر هست. PR2 10 به توان منهای 6 هم میذارم برای اینکه تبدیل بشه به متر به توان متر مربع. مقدار تنش برشی برای هر پیچ به دست میاد 20.7 مگا پاسکال. این مقدار تنش برشی هست که هر پیچ میتونه تحمل کنه. شما به عنوان تمرین میتونید این مسئله رو مجدد حل کنید با این تفاسیر که این عدد به جای اینکه 100 میلیمتر باشه 150 میلیمتر باشه. لطفاً با این عدد مسئله رو حل کنید و جوابش رو کامنت کنید.